دیشه خوره این نره با هر دو چه گفت اصلا نیست بگیم درسته زیرک که هوا بارونیه آنفاق خواستر شاید بیشتری نریم صبح شنبه صبح شده بده تا کاسه بیار عشان خبره ما ورسیم هستیم ما خبره کردیم خبره ما خبره تو؟ باید خبره نمیشه. تو خیلی باشه. تو خیلی باشید. مریم. دنیا که بعد از ظهره. بلای نمیداد همین یا بینی یا ایل سریزن یا بینی همین دقیقی ما یا ما دوش کروان دور اصلا نمیشه او بینی یعنی 5 دقیقه یا بینی زال یا کو بینی کار دارم البته کار دارم ما ویسیم برای ما زندگی داری بود تاخیش تنایی اشتنا کردن می؟ اشتنای او هنگیز او بیره دمو اشتنای چشتشو نه او بیره او شتشو چشتشو اشتنا شو او کمه یا او چه با اما او نیست برای بار بیونی و بار بینی گوسته او بار تخابیش شوفی امون اشایری هیچی شاید هفته یه بار یار سوسیده نیده هفته یه تا جار من ما فکری شیرد نمیشیم بعد یه سری ایدار من پیزای هردون دوباره پیمان است مادری اونجا ما درد نه قدر ساعت زوره نه ساعت نه مریض ایمان آقا شواز نمیاد مرد درد ده خوبی نه بهتره بگید آدم موشش گفته دادم داده بسیش بود اون داده بهتر بدش بیماری گیشیه کرکیانش هم گیرود دیگه نمیدونیم چیش نمیدونم شاید هم بوده سرمی ازش دوشه و مگه جام نجو نه خوب دارم فقط خوب مرد ای دنیا چند روز ما خیلی برای یه ره سر ساعت چیزه تی بابا 4 روز نه ایده بهتره بگید روزاویدی خیلی یادت بهت وقت از روز زوره بالا دست یازده انت از زوره خیلی بازوری داری نسیدانه یوش نه رو نوبتی مایا لونات به پنو برده بیا نگیش که نیا اصلا نه نه حاجی نداره هم میاد اصلا دفعه من نیا بوده باشه نه بتیم چه خوشی باشه روز زور بخیر بازوری داری
ما خبره ای بای ما اصلا رئیس که دوباره دور بخریم سلام سایم ما دورا همون که مسیح مولیان نکنه رفتیم به شهر آیا نه که خبره بای بای کو خرابوزی کو آیا بشه کمی بشه هدا نه بای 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 کو بیا بای بای کو احسن ببر داره دست بشم مصرف کنه بودو که باید سن مختاری داره که مصرف هر بهتر رو بیتی چرنو اگه که دوستو دیده جازم میره بگو هستیده ای پرنده مهاجر سفرت سلامت اما به کجا میری منوچهر قفس تمام دنیا Bence diyeceksin o ilgili خطواتهم قلت لي تصير عشان ما قل فلان وما عشان هو دوش دايما إنه مني رو أصلا احترامنا أبروي ما لنا خواهم نشو ای چشمگی واسا ده میری الان اینه کم داده فرص هاشو میشه الان مثلا داریم يومين نتاشون إيدي أبروي بخون سين خزارات شيء شاید چه بینی؟ من سرش که لباس اون زنگ زدم مامی معیار باید و دارم نامونه بود بس لباس اون لباسش نبرداشت من آخرا میمی کسی نمیشه ایسو مفروی ناچه که درس بکنی هم درس بکنی بتایی بگم این بچو خدیاتره تیه زنگ بزر واشون تا بیایی تا من زنگ بزنی به بچو خوشی تجربه بکنی الان همین خیال بینه الان ندارم دیگه خب بچه بیا واسه بتسه چفتر بای سوال دیگه با هم بسازی شو مرد دای باش کوش نیره نمیشته باشی چون احترامش شاید داشته بود و ننمو باشه نیست بزن بریزی کیا باید توافق برسی نه که تنو اهمیتش نمیآید چی باید مثلا توافق برسی توی با هم خوب نه که بروه خلام بيوم مرتين كذا ما في صدنا كوبيون شو بقول كوبيون ياي صدنا المال بیا بغیرم بیا بغیرم بیا بغیرم کوشماری بچوی بغیرم عايتني كولو كول نيو مو كوي بالقدوة كوي يزن هاي كده يجي يقول سيلوكر هاي كده يا زين کوشماری بچو بچو دقیقا یکی ما آینه هم یعنی بچه بیا باید صحبت کنم برای نه مثلا باشی بیاد تا بچو بچو گویدم میرم که آبونه اینا نرانه تازه نه نیم ساعت تازه کوتاه جان نرانه خوشش نمیگیره
الو خوي خوي سلامتي كوني رينا دولا عين خيابوني يقول تنياي يقول عشان زنزقي خابي ايرو بیا یه خورده رنگ تشکین یه سی عجب بگویی بگی دسترو ممکنه بیا نوم ایرو دایی دسترو میز زایق ملیو من بی ایرو خدی نوم ایرو هستی زنده زنده هستی اینچنین ستی بیا و یکی خان بیایم بیا اون یه خورده نصیحت تشنی کنی یه خورده رنگ تشنی کنی او بیشتر زاویه سلام بیایی هم بیایی خیابون ایسته چومه علا بچوخ نزدیکی ها نه با باشین کنی با باش بسازی بیا یه منی سرمون هستن؟ چاش دوری ماکسون شده ما دومین های ماکسون سر همینه ای خوش باز شدن برای داری اصلا هر کسی زده بداری رو بنابراین ماکسون ما فقط گیاه با مسئولیت داشتیم اوه این دو دستی بسه بسید یا یا آخه سی بچه خدایی با حواسه بسه بود پیش نشون اوه شیش خود همیشه او بجبر من ماشون در دو یا آسته آشان خوبی؟ کنی چی؟ تو قطع همین دبست ناراحت دوشندگی و اینو من میرو من یعنی الان ناراحت بودی نوسی تاشون نومدن دقیقا من یک پرسی کردن اینگه آشان کنه الان از دوات ایخش بفید بیکنه تا بیای ایرو بود دوش کنه ولی دومین ولی بی ایسش زنگ زباده ها خصوص شاید زیاد من هنوی بتایید و نه از تو دومین بی جو میلی بی نومن دکار داشت از دوباره ناراحتی دارم چی؟ چشه؟ هاشون میان و صحبت کنیم محل خنی یه رویا یه پای ذره کنه یه روح ذره کنه اصلا بایدو نیست مادر ایمان دیرفتاری ما این بانکویی که میریم بانکو قیمتی این نبیین اصلا بکش نشتیم برای تابلو باشم صحبت ده اونی چه باید او سودنگی هم خزارتی چشیم تشو دنگی این دستور ده ایمان بیرو دوشتار ای پرس آشم بکن آشم من نومه ده بعضا این نومه الان ناراحتی دو ندار این برای من با هم صحبت میکنه اینو بسوش اروزی مومن میدو با این بس کرد ماشین در برنامه گیلی او بیدو لباس او بی لباس خواهی چی عشق انو قرچه رو نه اصلا قرچه رو آدم تو را باید دوید دارم مریض بی تو دل درد سلام مریض زن نظام که میگه رسول نیتام باید زرشد گفتم تو باوشی مسئولیتش باید نه حالات چه بود زن شد دارش نه این دوستان من اون خورده ای باید با هم بسوزیم من اینو من درستی کنم اصلا کارش نه چی کارش ناشته با هم مسئولیت پذیر بود باید هم درسته وظیفش انجام بده بگه درده کوتاه چوب تنگ خورده کوتاهش بیو زیاد سهمج بدتر بویه نه از نه اون با من خرابی تر من مال بوم نه سو ولی ایام هلا ایام چی ایسا نه معلوم اصلا کوره حالا ایمان نمیستای کارشن میدونیم و کوی رد و کوی آی نه بیدای نمیدای یا بینی یا کوی بینی آی رو یا با خواهی ما دی خراب زار ما چی بی خزا من
مثل شیزای بوده مریضه شاید نمیدونم خانم بیمار اصلا هیچ گوش نمیده. این چه؟ باید ناراحتی دارن این چه؟ همه کار نه خوش بیخیاله درس نمیاریم نه مونم نه یه رو ببینین یا تا درست رو بده ببینین یه رو ببینین توی آره یا بیده یا بیدو ببینی آره نه بخواه خوش رو یه یاده کاری ندارم مثلا زنده دست کتا چند داری یا نه؟ نه والا هر چیزی بود من نه تسلیت والا در خوب کنیم نیست اون ناراحتی بوسی شیرنی هایی گوی بسم الله دایی حیوان نامه علیکم ما بیش کنم اون من اون بره کنم یه دو میشه اوزه یه قلو ایما زفت نگیری به خاطر این کار میزنه زفتی نه معلومه کوری نه اصلا یه دفعه بینی یا نامه یا یه دفعه بینی دو بینی آبایا خب بگی سیزه آره دیو خواهد گرابا تا شوی اصلا دونه ایمون یه سیگه دیو من جوش نمده شانسی مالی بچه سواه تو سیچه کامی شورده بچه دیگه بخاطر می دبست بامونه سنی زب شوکی سی دانا جو خوش بیا اصلا بینه حالا تیغه دیو ولی هم دیو بکنه دیگه نمی‌دونم کور رو معلومه همین یه دفعه بینی یا دل بخواه خب یا این سری یا اون سری زنه این خانمش این نیست و سیستو یه نه علی خانه بود زون سیه تا درود خونه و دستش نیستم اینا رو چه کنی؟ اینا رو نشانه چه رو قدیمه چه بیونه چه عاشق کنم کارش ناشق برسن دیگه نه پیل ناره نه فلان اصلا یه میشه یه بهش سوال یه در روز نیست چیزو بگین دیگه من میشه آبه سوال خان برام شروع به یکی در روز فهمی همیشه الان زمستون سلام براتون قاش دارم برام میشه دوما بش بهش بده کافوشی ای زومی اینو رو کار شده یه رو بده یکی وای نامیده و من اون میشه کافا دی پاکای ما خلا خواست اومد نشه دستیوری بچه شیزای بوده دیگه هم مثلا دیگه من نیتم جو من نخوام مثلا جان اسمی من نیتم قدیم نخوام خب اصلا بیام با کو بیام خب بیا هم نسنی اندشی سوسی عجب که من اون قدیو ده نه کارش با چی شان همه بوی قدیو هم من با دل سیج مسون خلا خوش خلا خواست بهترین یا اصلا بدون نه این زمانی هیچ که جسیش مسوس بدون این کارش چه یعنی این کارش چه چیزی نچه بلا روزگاری ما نه اونی تو روزی ما بود مردم ایمان مسئله که نمیگود خنده اشتباه اشتباهی همون اشتباه انسان زای داخل داری شدن خطاب کردم اشتباهی بیا ما خلا خواست اصلا اخلاق باشه مثل بند کنمش بابا من یه زایی سوی میشه تا بکردی سیش نه یا من وایا شکلها که زانیو یا زانیو در اصلا بلندی که چه بزونه اگر در زن راشته بود آنها میگه هر زاره بره سریش هم زمین یه نگه زی اینه نیزه هر وقتی زونی و باید برای قلب یه زونی ده من و زونی نه بیشتر برای مراسم میزی نه هر کاری که دارن یا بچه یه آدم یه روز میره کسی شو ما بعدی هاشون دونو دست بعد یه ساده یا هر دونی مراسم گیری بود پوشن خب نه ایمان آیدی بینیو نه هاشم میگه هاشم مثلا اینا هاشم ای شب برین مراسم باید من دیشونه کنه اجه دابار دای دای کنه وسی باش برین مراسم باش بتا عمره مراسم بیم هر اومه همیشه به بحثی نکنید تا ما بیم جیده ای کنه نه من مستعد او فیلم خلاف اسلام رو ببریم نه توست باش به کاری حالی اومه یا وقتی این گشته که قادرش تا
طابیان باتو نتیگه همین اینی مجید راست شکنه مسخ نونی پزم طابیان نیمون کناسی چند نه؟ Orada ne oluyor? Aynen, yine azar istedim. Ben de koy çantaya. Teberden kim için? Altay kardigan, ne meçhide o önemli. Evet, öyle paylaşacağım. Ne var? Sen kod var mı olacak? Ne bakalım? Kod. Ayağım kod var mı olacak sonra? Şu koyuyor. Beni de gözlemsiz ya. Ne kadar bakalım. Hadi memur yeter ben. memur normal soruyu seviyor. مثلا هي وباخذ اوتوماتيكي بعد ما اقدرش اصير ماسك التليفون. چی گازی بود؟ گازه؟ کاری نمی‌سایمش. نگاه مثل بوده
قالوا تشتغل سداس ما ينوي يسوي نه تبر ما كان تبر ما خوي وانا خلاص كم كورا خوي دري خوي مش عارفه ولا كنت صحنيو هذا يرشي ثانيش ليش كم كامل مش مشكله ايوه بنانا ايوه بيجي بيتر وتشتغل داون بخير مش هدول شو ايه يلا برای گردی برای برای من جمع برای من برای جمع گردی کنیم یه گرده بزن کورو من کوه من کورو ها ایرو یه بزن برای کوه اینش معمولی داشت کسی بس این زمان نه این میشه میدونم سوفا سلام خريجنا بس نظامك معروف هذه طازة لسه سلام ما هي كده سلامة تبقى فاطمة من اللي فوتي من اللي حالا مراسم اینا فکایی که فامیلون بیشتر هذا خوبي هذا شخصائي شمرنا يلا سلام نه خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی؟ دست من دست من چی کنی؟ خوبی؟ نه من دومیشیم زام بگیریشیم الان لباس رو سیخش دمسو بگی ما نیدوزیم ماسی لباسی خیلی يقول لباس بياسيم ويقول لباس تبخابي
ای کوری جادی داره بابا سری تا روز دست می‌گرده فاصله میده. والا من هر روز با آنهای با گلو کادویان تا دبستو با همون سال کنم حالا دبستو هیچ آن بیاد یا دیدویم اگه من لباستونه میدوزم نه سیسه داری گوش بتوسه. فایی یه دو میشه و تیمون که تمام بکنم بس بقدی مثلا روزی یه بلاسه یه روی آنامه یه روی آیه و آقا یوم الان یا من سه تا گوسن خیام خرزشون ندم همه چیشون ندم ایشون یه خم آخام بفروشو بابا گلی خاله این خنده چه خنده گلی خواه بیا کرمیسون بیا کرم آخه ترتونه یا زنش میاد ساعت زومی ها کوری بی ریلی کوم ها کرد نگیزه بیوزه یا تا گوسه نه هر گوسه نودی که دوی باو. سکار یو ایجاد پی زنی یا خواب بدرا گیره هر وقت دل خشی خواهم مثلا یه دو روزی ما زندگی کن مریض دی اون روز فرزه یه مثلا اون روز حالا ایگو یو کوبی فی مردم و کوبی نیسان تشوی ایگو تو از ایرو بیو ترابی و کوب معیار که مریض بردار باید لرد خب بس اصلا خود با نه خدا هر ماشی اوری بی خدا بیورشی بنده خدا ایره برا تا خدا همونو بیاره تا برده شده دونده آقا اصلا کوب مسیج برای میره شد چه فهم داره سلام مسیج مثلا شما بارت مت بو آره نبوی بهرون نبوی ست بعد اون بهتر باشه آقا الان بچونه زن بینا داره سکو بچونه مریضی بو اما ایرانی بریم شدیم دویدو یعنی سننه آقا خرزام ناران مکنی تیب بزن علی زن آقا اینه شاید یه چیزه شاید نه اصلا نخوان لباس کنه مثلا زنشین سخت آقا میبینه یه زومه تکراری کنه به زوم سیستم مثلا سیاه بود من لباس آشان تو زنشین الحمدلله خوش ایده بس خوش بر بیاری تو با پیش ایال زن با همین الان نه یعنی اینو مثلا فکر کنی سینی نیستونو یه کارتی دارم دست زن برعکسش خالص نمیشم پیسش خب نه تو بالا سرش گونه چی خواه شاید اصلا بخیابون چی برم بخیابون چشمانو رو استوریه ازم یه دیگه دارم برم دکوندم تو با دست گوشا یه چی بخواه با چه زنشین بویی چیزه بسوسی ایشای چیگون یعنی من با بلش تو مریض واساره تا می مثلا نیسانی بزرگسان خب اونیو تا پین تا بورم شروع مثلا اینجا مکر خوبه بود برو بردام با میگیرم کری بینی چی نریدی نده ساعتون چند بینی دویدم من خود زمشی نبردم نه همون رو نگم چی مامان تا تو طبقات داریم بیان تیت بشینم هیچ کاری هم نکنم و سعی پی خرجی نوشته بیزر نه البای دو خود و الان بیا آقا با گلیانسش ایگا آقا اصلا اشتباه چون با لباس آنسش ما اشتباه چون دیگه نه تو باید هم قدیم واشته باشه تو باید هم قدیم اشتباه نکنه الان قدیم رو باید هم نیوش بچی بیام و تیبه اگه نداره بعد الان توی کوره نه بقای ماسو چی میبیدی میسه خوشحالی و بیوزون بسنه الان اونی کونایی والا هم راتی بود یه حالی مانه مثلا یه رای راستی نه یه رای مثلا یه مشکلی خبرش کنیم بگیم تموم نه نمیدونم آقا کار دیشی کردیم دیس کاری بانا و و یه مشکلی نه یا اصلا کاری با من ناره نه بام منه بگم بام منه ولی کار نه اما یو همین دوی خام و دفعه من عوضم سیدی و تدسو اکو بیا اومد یه بیشه دیو قیطه ما ما اگه بخاطر کرد زینه زرد شو کنیم دوباره تیم تو شور اومدم قال یه سیدی بده بزنی بیا برم میخوایم چیره برم بره صاحب فروشم برای چیزی در روز فهمیش برای سام آقا اصلا من نخواستم نه دبستو انگار مثلا میگه زمونج پرس بغل جلوی ما نیروی گوسنده نیبری من ترس نهایی بگم بفرمایید طرف مزبه بیان دونز استرچ یه عمل پیتا زمان نفش دینای والا شاید گوسنده تو هم به آشون یه خورده این هر گوسه فروشی داری برنامه تو ببجه دادام شو خوش ایران نجار مسیح هم تعلیق خاری منونایی گوسنده تو آنهای وقتا دیگه مریض بی یا باید تیدون دون ریوهی این دست بزن یه وقت داری میشه جدی ما دیرین این برنامه دیگه ساخته مرا تا 4 و 5 رو کار مخیط زایده این تا هر رو مال
هر وقت کردی بیوتی ایاله یا سال بزن ولی بعد بس اینا- تام زیاد واسه سخت یه نشه جایی کاری کنیم آنی کاری مزوشکوی کار کنم اصلا بیام از کاری چی ده چند دیده خوه پیلش خوه تازی بسنه آرده برنزه قنده ما مشکل مثلا پیل نی نه اینه بام نی سازه اینی که باید قدیرون اول کنی و حال خوش همه یاسه پای باید نخی بسش یا مثلا سیسی نخوام شو همه بساچی چند روز میریزی نتیجه حق زمشی تیشو بی خوشی اموره بی حاتم باشو بی باید نیدایده نه اون دست پاکه نیترم با مثلا مریضی بودی رو داری کنه مثلا رو داری یا چی بخواه تو در هر یه خیلی وقت مشکلی بود تا ما وصول بدی انشالله مشکلی نی وای نه، زیاده مشکلی وای نیست. قشنگ برخواست وای ما یه الان هم میام یه سال میگیم دیگه و اصلا سال بیست سال بانی کنم نه هی با برم بیام هرچی اما ما یه هدی داره تو داره چی کنم محترمی دیزنش لیشی همه دیزنش دا نمیشه برم تو لازم بهتر بود تو بهتره یه راه دارم زانت بتنه چیزم این مدونه ده مثلا ایراد بتنه برسی خوش یعنی شاید مدت قرار اینو بگیری چمی بسیار زهر رسونی امون خراب هایه خفاقی وقتی آقا بیاد ما هی هر با گل والده باز اشار بچه وای سوال دیدی داغن نه همین میره خود 4 minute تا چند بار گل داده با قراصو نه خوابم زمان بر نداری نه، میخواد ما- آقا بالاخره از ته دل یه دونه بخوام بله ما تایی دلی خامش نه ولی غرور تخور نکنی بیا گلرد ای زینه بفرما آه ده کار نیکی اما ای آم بیا زینه گل چه همین خلال الحمدلله یه جمشی و خورشی اینو پشتیبانیشه و اون تیوه بلا گنا ناره اما خب فهمیده تیگوی اینی که ایگه کلا ای کارشون ویل کن من نه تمام نه ایشالا در دواخ نیخ هلش کنی با بشین تیار مثلا زمینه دو چیه ها هلش دی؟ کنی آقا ما با قدیروی دوم خب مثلا اینی گو قدیرو اصلا بچهش نبا بخواب با بشه تیبه اصلا ای بود نه همون قدیم ایتونه نه خدا بس معیار برم ما تام بذار برم ما بود هن نخواش یا من نخوامش اینی گو آقا تیبه باید کلم بچه برداره قدیرو هم شوتیت چون اشتباهی چه زنز تیبه خوی زرتش بود همون تیبه هم گنا الان تیبه ایسان هم بیوش نیده تا 2 سال نیم که مثلا 1000 چه 3 سال زرد چه قدیر نبی هر ناشو چه کوره بالا میدونه اشاره تاسفز اینو و تیبه اما سایت تیبه دارم اگر واقعا به چه خواب با بیان با هم پوشو کنن اصلا نمیخوام دوباره بیاشی کنه قدیرو ولی باید نیبو قرار نیست قدیرو یا قدیرو گوشو یا گوشو خنیو خب الان قدیرو که حاضر چه هست تیبه اصلا برنامه قدیمی به کنار بمانم کلاشون تا از نو زنده خودتون خراب مکنین خب زنده قدیرو اتفاق بستیم ایشا خودتون زنده خودتون خراب مکنین خب بچو کلی جیری که ما الان داریم اینو هی جیره میدن اصلا سر قدیروه ایگا قاطن نباید ریال که مچش کنی نباید کار ایشتو الان آزادن مکه مچش مچیدن خود تیبه شیسه بردش ده اصلا نیدیرش خب بورش همین خودتون نمیتونی جیری رسن تا درو داشته میشه کو تیبه لشت آزادن ببینی نه بچه ایمان چند تا دلتنشی بود ولی نه بچه ایمان چی آقا بچه جوش نخواه نگو نخواه نگو دویش بیشتر ایمان دلتنشی بود توی دویش بود هر میگم باید آقا مکمل قدیری کنم اصلا قرار نیست هر وقت چه تیبه دلش خواست اصلا میان آزادن گردن برام میده اما کارجش ماش نوری زنگ بزنه من آزادن برام آقا بیام پیش درو سرو چارو اینا اصلا کنن با من لحظه شدنه هر پوسوی قدیه و هر کاری که من سول نیکنم خب نه شما موضوع حال بهتر خیرش کن الان یه داوود ما دویش لازمه بخوام میدروز نمایتی کنه بعضی کام روز کشته هر جا ماری به هم دفنی بود بچه دویش بوشم میخواد اینو فقط ایگه نه بچه با تیبه بود وقتی قدیم نار چون روز است من اینو نیپذیرم هیچ وقت نیپذیرم و هر وقت بود که من قدیر کنم یعنی هر چند چه بگم نه تا هم برای تریس سر تیبه بزن هم خود یک کاری که چی هم بوده دایی تو اشتباه بود ولی من زنده خود از اون دوباره نپاشه ایشا هم گوشنده تو رو بده ما موسیقی بربزنی توری بریه سوا الان بگی سرما آنشا هم به بارونه ما بریسیم برای من بشین من هر روز دارم من چند روز نیام اما زینه میخوام اینو من نمیخوام نه دونو دو زنی میره دعوا کنن
نامی خیلی قبل باری نه ده زرده ها خیلی خواهد نه، واسه اینجا. هاشون خود امیلا هم داره الا دینو بوسه تیچی نشیدی از اون دینا صحبت کنیم یا از آن تمینیشینه میشینه رو آتون علی سیگه تحمل کدال تی چاشم تو ارشاد تی چاشم بعد از باش باشه باش ممنون باش اشا واسه نظام نظام نکنیم باش کنم سینه میخوام دست داریم دمو زیرت خیلی زیرت هم میدم